Hello dear friends, I hope you are passing your lives very well. خوش آمدید دوستان عزیز به سلسله درس‌های از گرامر سطح ابتدایی تا سطح پیشرفته. امروز در خدمت شما هستیم با موضوع گرامری زمان گذشته. دو زمان را قبلا ما خواندیم، یک زمان حال ساده و یک زمان حال جاری. امیدوارم که درس‌ها را تعقیب کرده باشین. اگر کدام سوالی بودن ما در خدمت شما هستیم. امروز زمان گذشته را می‌خوانیم، simple past tense، عمل‌هایی که در گذشته انجام شدن، یعنی کارهای شما در گذشته داشتین. در گذشته عام هستند، شما 5 دقیقه قبل در نظر بگیرین یا مثلا 1 سال قبل در نظر بگیرین، 10 سال قبل در نظر بگیرین. کارهایی که در گذشته انجام شدن میشن simple past tense یا زمان گذشته ساده. simple past tense زمان گذشته ساده. simple میشن ساده، past میشن گذشته، tense میشن زمان گذشته ساده. it امی زمان talks about finished action that happened in a specific time in the past. It talks about a finished action that happened in a specific time in the past. ای صحبت میکند، گپ میزند درباره عملی که ختم شدن. اکشن میشن کار یا عمل. finished action عملی که ختم شدن یا تکمیل شدن. that happened in a specific time که او اتفاق افتاده در یک وقت معین. specific میشن خاص، معین، مشخص. in a specific time in the past یک عملی که ختم شده در یک وقت معین در زمان گذشته. مثلا شما جملاتی در زبان دری وقت در نظر بگیریم. من دیروز کارخانگی خود را انجام دادم، من دیروز به شهر رفتم، من دیروز به شما زنگ زدم، من دیروز نوشتم، من دیروز آمدم، من دیروز رفتم. این جملاتی هستند که شما در زمان گذشته استفاده می‌کنید و قید زمان گذشته بودن yesterday مثلا گذشته میگیم، یا 10 years ago مثلا 10 سال قبل مثلا میگیم. شب گذشته میشن last night. عمل‌هایی که در گذشته انجام شدن میشن simple past tense یا زمان گذشته ساده. Now about structures یا فرمول. ساختار زمان گذشته ساده به چه شکل هستند؟ ساختار زمان گذشته ما فقط شکل دوم فعل را در زمان گذشته استفاده کنیم. ما دو استراکچر یا دو فرمول را اینجا برای شما خود داشتیم، یکی درباره اکشن ها یا عمل ها را و دوم درباره بودن. مثلا ما وقتی بخوایم درباره بودن در زمان گذشته گپ بزنیم از کدام استراکچر یا کدام ساختار استفاده کنیم. Now we want to study about the structures that how can we make a sentence in simple past tense, which structure should we follow example. Okay, now structures میشن فرمول یا ساختار. Subject we studied about I, we, you, they, he, she, it. Just remember one thing that the structures will be the same for all pronouns. ساختار به یک شکل هستند برای کل ضمایر، چه I باشند، چه we باشند، چه you، چه they. یعنی ساختار به می یک شکل هستند. Subject عام هستند، هر ضمیری که شما استفاده کنید. اینجا کدام تغییرات باز نمیه، مثل زمان حال ساده یا حال جاری نیستند که ضمیر باز وقتی تغییر کردن فعل کمکیش مثلا تغییر کنن یا فعل تغییر کنن، به این شکل نیست. Subject plus verb to. Verb to it means that we can use second form of the verb in simple past tense. ما شکل دوم فعل ها در زمان گذشته میخوانیم. باز در ادامه ویدیو شما آشنایی بیشتر پیدا مونین که شکل دوم فعل چی است. Second form of the verb object or complement. Example: I, subject of the sentence, did is the second form of do. Did شکل دوم do هست. وقتی ما میخوایم بگیم در زمان حال ساده من انجام میدهم، I do my homework. I do my homework. من کارخانگی خود انجام میدهم. این میشن زمان حال ساده. اگر بخوایم بگیم در گذشته من انجام دادم، I did my homework. I did my homework. زمان حال جاریش هم ما قبلا خواندیم که ممکن شدن اگر ما بگیم در حال انجام دادن هستم، ما I am doing my homework. I am doing my homework. Did is the second form of do. Did شکل دومی فعل دو هست که دو در زمان حال ساده استفاده، ما did در زمان گذشته استفاده. I did my homework. I did my homework. من کارخانگی خود را انجام دادم. اگر قید شما بیارین مثلا میگم I did my homework last night. ما شب گذشته کارخانگی خود را انجام دادم. Negative form. شکل منفی. Subject plus did plus not plus verb
object or complement. در اینجا ساختار به این شکل هستند که ما در جملات منفی و سوالی فعل کمکی ضرورت داریم. We need an auxiliary verb in negative and question forms. We studied in simple present tense and also present continuous tense. حال ساده و حال جاری رو ما خواندیم، اونجا هم auxiliary verb بودن. مثلا simple present tense زمان حال ساده do does بودن با عنوان auxiliary یا فعل کمکی. در زمان حال جاری ما خواندیم verbi am is are. And we will study did. Did will be the auxiliary verb of simple past tense. Did فعل کمکی زمان گذشته هست. شما میتونید شکل منفی و سوالی رو توسط did انجام. Subject plus did plus not verb object or complement. Just remember one thing, when you use did that you can use first form of the verb. وقتی did در جمله ما و شما آمدن باز شکل اولی فعل استفاده نیم. I did not do my homework. I did not do my homework. Okay, remember one thing here. اینجا یک did آمدن و یکم do. Did auxiliary verb یا فعل کمکی است. did به عنوان فعل کمکی در جمله استفاده شد. do میشن شکل اول فعل. I did not do. I did not do. من انجام ندادم کار خانگی خود را در گذشته. مثلا میاد شب گذشته میگیم یا دیروز انجام نداد. در اینجا میشن did فعل کمکی، do میشن فعل اصلی. Okay, remember one thing. Did sometimes will be auxiliary verb and sometimes will be as a normal verb. Did میتونن هم فعل اصلی استفاده شن در یک جمله وقتی خودش یک کارکرد داشته باشه و هم میتونن auxiliary verb یا فعل کمکی استفاده شن که ما در بحث‌های بعدی زیادتر صحبت کنیم روی ازی. Interrogative sentence or question form. Now how can we change a sentence to question? چطور بتونیم یک سوال را یک جمله را به سوالی تبدیل کنیم؟ or word order and questions. مثلا ترتیب کلمات در جملات سوالی چی است؟ Did auxiliary verb, subject فاعل جمله, verb it means main verb, object or complement. Here, did I do my homework? Did I do my homework? No. As you can see, did is auxiliary verb here. I is subject of the sentence, do is main verb here. Okay, did I do my homework? آیا من کارخانگی خود را انجام دادم؟ آیا من کارخانگی خود را انجام دادم؟ No. If you have any WH question before this, اگر ما جمله را بخوایم توسط WH question به سوالی تبدیل کنیم, WH question will come before auxiliary. اینجا WH question من قبل از auxiliary قرار میگیره. مثلا شما در ساختار you will say WH question plus did plus subject verb object or complement. مثلا میگم چی وقت ما کارخانگی انجام دادم. When did I do my homework? When did I do my homework? چی زمان ما کارخانگی خود را انجام دادم. میشن WH question plus auxiliary. Okay, now if you change this verb, اگر این فعل ما تغییر بدیم, مثلا ما میگم من به شما زنگ زدم. I called you. I called you. اینجا شما شکل دوم فعل را باز استفاده نمیشن called. من به شما زنگ زدم. I called you yesterday. من دیروز به شما زنگ زدم. اگر بگم من به شما زنگ نزدم, I didn't call you. I didn't call you. After did we will bring first form of the شکل اول فعل استفاده. من میگم I didn't call you. من به شما زنگ نزدم. سوالیش باز میشن آیا ما به شما زنگ زدم. Did I call you? آیا به شما زنگ زدم. As I mentioned you at the beginning of the video that the structures will be the same for all pronouns. ساختار سه‌دوگانه‌ای که اینجا نوشته شدن برای کل ضمایر به یک شکل هستند. اینجا مثلا شما ضمیر را تغییر میدین. I تبدیل میشن به she. She did. مای تبدیل میشن به her. اگر کارخانگی مر انجام داده بودن میشن مای, یعنی کارخانگی مر انجام داد. اگر کارخانگی خود را انجام دادن میشن she did her homework. She did her homework. اگر آی را تبدیل کنیم به you, مثلا میگیم you did your homework. شما کارخانگی خود را انجام داد. یا این فعل call را در نظر میگیم شما به من زنگ زدین. You called me. You called me. شما به من زنگ زدین. من به شما زنگ زدم. I called you. اوکی, اگر بگیم او مرد به من زنگ نزدن میگیم he didn't call me. He didn't call me. او به من زنگ نزدن. اگر بگیم آنها زنگ زد, they called me. They called you. They called them. مثلا به این شکل شما میتونید جمله. اگر شکل سوالی هم مثلا بگیم آیا آنها زنگ زدن, did they call? Did they call? آیا او مرد زنگ زد? Did he call? یعنی ساختاری از زمان گذشته به یک شکل هستن برای کل ضمایر. Okay, now we will study about verbi in simple past tense. در زمان حال ساده ما میگیم من هستم. I am. آنها هستند. They are. او مرد است. He is. او زن است.
she is. این مارکر است it is. If you want to change these sentences to simple past tense وقتی بخوایم این جملات را در زمان گذشته تبدیل کنیم به چه شکل؟ verb in simple past tense. verb be فعل بودن در زمان گذشته. ما در ویدیوی زمان حال ساده گپ زدیم درباره verb in simple present tense. They were am is are. این سه دانه به عنوان فعل بودن هست در زمان حال ساده. در زمان گذشته باز میشن was or were. Structures. Subject plus was or were. Was بود were بودند. Was بود were بودند. Was can be used for I, he, she, it. Was can be used for I, he, she and it. Were can be used for we, you, they. ما بودم I was. او مرد بود he was. او زن بود she was. او شی بودن it was. یا او حیوان بودن میگیم it was. درباره were شما بودین you were. ما بودیم we were. آنها بودن they were. Complement of the sentence. He was at home. او بود در خانه. He was at home. او بود در خانه. Now if you change he to they اگر he به they تبدیل شد was هم تبدیل میشه به were. They were at home. آنها بودن در خانه. Now how can you change to negative و منفی چطور تبدیل کنیم؟ فقط not we will add not after verb. ما not را بعد از verb وقت استفاده کنیم جمله تبدیل میشه به شکل سوالی. چی به شکل منفی ببخشید. Subject plus was or were plus not complement. He was not at home. He was not at home. او زن نبود. She was not at home. من نبودم. I was not at home. Question form was or were plus subject plus complement. Question mark. Was he at home? Was he at home? آیا ما بودم؟ Was I at home? آیا او زن بود؟ Was she at home؟ به این شکل شما میتونید ساختار. Now, if you change the pronouns وقتی بخوایم ضمایر را تبدیل کنیم به اینجا شما فعل هم میتونید تبدیل کنید یا verb را میتونید تبدیل کنید. مثلا اگر he تبدیل شد به you میشن you were at home. شما بودین. منفیش میشن you were not at home. شما نبودین. آیا بودین؟ Were you at home؟ آیا شما بودین؟ اگر برای آنها بگیم آنها بودن صحبت کننده های بسیار خوب میگیم they were good speakers. They were good speakers. آنها نبودن they were not good speakers. آنها صحبت کننده های بسیار خوب نبودن. آیا بودن were they good speakers؟ آیا آنها صحبت کننده های خوب بودن؟ Okay, it was the structures about verb in simple past tense. Now we will study about regular and irregular verbs and also how can we add ed at the end of the verbs. Okay, now we will study about regular and irregular verbs. دوستای بخش دقت کنید ما دو نوع فعل داریم در زمان گذشته. افعال با قاعده و افعال بی قاعده. افعال با قاعده افعال است که در زمان گذشته یا دی میگیرن یا ed میگیرن یا ed. افعال با قاعده افعال هستند که در شکل دوم خود یا دی، ایدی اور آیدی اضافه میشه. افعال بی قاعده افعال هست که اونا شکلش تغییر می‌کنند. بعض اوقات شکل دوم سومی یک شکل هستند، بعض اوقات متفاوت هستند که با صحبت می‌کنیم. regular verbs افعال با قاعده. regular verbs افعال با قاعده. افعال با قاعده رو گفتیم که افعال هست که یا دی، ایدی اور آیدی اضافه میشه. Number one, lived. زندگی کردن، زندگی کرد. اگر در زمان حال ساده استفاده کنیم ما میگیم I live in Afghanistan. ما زندگی میکنم. ما زندگی کردم. I lived in Afghanistan. ما زندگی کردم. changed. تغییر کردن. در گذشته شدن ed گرفتن دی گرفتن changed. Now you can understand from here if a verb finishes with e we will add d. اگر فعل ختم شود با e ما d اضافه می‌کنیم. مثل live، مثل change. در گذشته شدن changed. گذشته شدن lived. Okay. Number 2. Watched. A verb finishes with sh here. We will add ed. افعالی که ختم شود با ch یا sh شما چی اضافه کنید؟ ed اضافه کنید در زمان گذشته. فقط just remember one thing that we will have more exceptions here. یعنی قوانین را اینجا میخوانیم اما استثناءات خیلی زیاد دارن.
ما افعال مثلا داریم با ای ختم میشن اما شکلش تغییر مونن به جمع افعال به قاعده میشن. یا در قوانین دیگه ما خیلی استثناءات داریم، به او خاطر if you memorize the irregular verbs it will be better for you. Wash, washed, watch. Okay, stop, stopped. A verb finishes with one consonant, one vowel. We will double the consonant and add ed. فعلی که با یک به صدا و یک صدادار ختم شود، حرف به صدا دو چند میشن، ed اضافه میشن. مثل stopped. Stopped. Okay, refer, referred, referred. Again, you can see here that you double the R and add ed. اینجا شما میبینید که ما R را دبل کردیم بعد زو ed اضافه کردیم، چون فعل ختم شده با یک به صدا و یک صدادار بعد زو ed گرفتن. Okay, we will have one rule here. یک قانون را در اینجا داریم. Open مثلا. Now you can see here. Verb finishes with one consonant, one vowel. در اینجا فعل ختم شده با یک به صدا و یک صدادار. If you want to change this one to simple past tense، وقتی بخوایم در زمان گذشته تبدیل کنیم میشن opened. Maybe there is a question in your mind that why we didn't double this one. چرا این حرف به صدا دبل نشدن؟ اینجا قانون است. اوکی. ما قانون در اینجا خواندیم که فعلهای یک هجایی حرف به صداش دبل میشدن، اما فعلهای دو هجایی قانون دارن به خود. فعلهایی که دو هجایی هستن، اگر استرس یا هجایی که به فشار میسرش در دوم بودن شما حرف به صدا دبل، مثل referred، referred. اینجا استرس یا هجا در دوم هستن، با او خاطر شما آر را دبل کردین. اما در این فعل open، open، the stress is in the first syllable that you cannot double the consonant. چون استرس یا هجا یا فشاری که بالای هجا میان در اول هستن، با او خاطر شما حرف این را دبل نمیتونین. امیدواریم که بخشم فهمیده باشید. Next one, cry, cried. Cry, cried. A verb finishes with one consonant. A verb finishes with y before y consonant. We will change y to I and add ed. فعلی که با y ختم شود، قبل از وای اگر حرف به صدا باشدن وای تبدیل به آی میشن، ed اضافه میشن. مثل cry, cried. Cry, cried. Okay, I hope that you got about rules of adding ed in simple past tense. The opposite of irregular verbs will be irregular verbs. مقابل افعال با قاعده افعال به قاعده هستن. افعال به قاعده افعال هستن که شکل دومش تغییر منن. مثلا کم به معنای آمدن. کم آمدن. اگر من گفتم من آمدم میشن came. I came. مثلا write نوشتن. در گذشته میشن wrote. من نوشتم یک نامه. I wrote a letter. I wrote a letter. من نوشتم یک نامه برای شما. Okay, you can call them irregular verbs. افعال به قاعده باز میگن، چون قوانین را اینجا خواندیم اگر شکل فعل ها تغییر کردن باز میشن افعال به قاعده. دوستان گرامی، بودن ویدیوی امروز ما راجع به زمان گذشته که ما دو استراکچر یا فرمول رو خواندیم، هم درباره افعال و هم درباره افعال بودن در زمان گذشته. بعد خواندیم افعال که ایدی میگرفتن و افعال با قاعده و به قاعده. اگر کدام سوال یا پیشنهادی بودن ما در خدمت شما هستیم. اگر ویدیو برای شما مفید بودن لطفاً چینل را سابسکرایب کنید تا از ویدیوهای بعدی مستفید شوین. خدا یار و نگهدارتان.